الان ناز من قنچه یه دل باز بزن رو رمو درست کنم. همین خوبه. بچه‌ها اومدم که این مدل مویی که بذار یه ذره اینو بیارم با خودم به نتیجه نمیرسم، یعنی اصلا آفرین. خب اومدم این مدل مویی که بهتون گفته خیلی وقت قراره براتون بذارم که چقدر راحت میتونید موهاتون رو اینجوری ببافید. من الان دارم میرم سفر، برای همین میخوام موهامو این شکلی راحت ببافم و دیگه راحت باشم. فردا وقتی میرسم دیگه حالت گرفته موهام. بس. خب بچه ببینید اینو به دو قسمت اینجوری تقسیم میکنیم. امیدوارم که منو ضایع نکنه و خوب در بیاد. اینجا به صورت اینجوری مثلثی یه تیکه جدا میکنیم. خب ببین به این صورت 3 قسمتش میکنیم. بافت کردن رو بلدین دیگه، بافت. اینو شروع میکنیم بافتن. خب بذار اینو شروع میکنیم بافتن، مثلا 2 تا تیکه بافتیم 2 تاشو یکی میکنیم به این صورت، این یکی رو اینجا میذاریم باشه. حالا دوباره میایم از اینجا برای اینکه پف نکنه از بالا باید برداریم که یهو اینجوری نشه. خب یه دونه دیگه بر میداریم شروع میکنیم دوباره همون کارو کردن بافتن. حالا این 2 تا رو اینو که آوردیم با این دوباره یکی میکنیم. اوکی. خب دوباره یه تیکه دیگه به همین منوال دوباره 1 2 اینو به این اضافه میکنیم دیگه تو 2. خب حالا بقیه‌اش هم همین جوری. چقدر راحت. دوباره اینو میارم اینجا 1 ببین 2 اینجا که 2 اومد اینو میگیرم یکیش میکنم دوباره همون روال. نمیدونم چقدر خوب تونستم به آموزش بدم ولی تا تهش رو ببینی دیگه کامل متوجه منظورم میشی. خب اینم از این. صدای چیه؟ انقدر بدم میاد از این سر و صداهایی که میکنن. نمیدونم شنیدی یا نه. بعد از جنگ این سر و صداها رو مخمه. میخوام اون کسی که اینو کرده بیارم اینو بکنم. آره دیگه به این صورت. ببین چقدر قشنگ شد، ساده راحت. اینم 2 تا میکنم. مثلا تو میتونی ریزترش کنی درشترش کنی ولی خب اینجوری راحت تره. بعد خیس که هست چرا راحته؟ اگه سرت درد نمیگیره. من سرم درد نمیگیره به موهای خیس بعد از همون من عادت دارم، ولی اگه هوا سرد باشه خب باید کلاه سرم کنم چون سینوزیت هم منو داغونم میکنه. خب ببین بیا این ورم همینطور. حالا یه شونه دیگه برس این شونه نیست. من برای آموزش زبان خوبم. خب اینم همون شکلی. حالا اینم یه دور بهتون میگم که دیگه کامل تو مغزت حک بشه. هر وقت یادت رفت بیا این ویدیو رو ببین. امیدوارم بهت کمک کرده باشم. خب ببین دوباره یه مثلث جدا کردیم. خب اینجوری 2 تا انگشتمونو میکنیم توش. هلو. خب بافت 1 2 3. ببین اینو این 2 تا رو یکی میکنیم دوباره از اینجا میاریم اینا رو بگیریم که هرچی سفت‌تر باشه داغون نمیشه. 2 3 اینا هست. حالا اینو که میبندم خب اگه خواستی همین جوری باشه که همین جوری ولش کن. اگه نه میتونی بیا اینو از اینجا ببندی با یه کلیپ یا کش. ببین این شکلی میشه. دوستتون